سلام، مستر سیگنال هستم. به کانال یوتیوب من و دوره ایکس3 خیلی خوش اومدید. البته که این جلسه آخره و قرار استراتژی شخصی خودم که استراتژی F25 اسمش F25 و 90% سیگنالا رو با همین استراتژی دارم بهتون میدم رو آموزش بدم بهتون با جزئیات کامل. و برای تمرین این استراتژی شما میتونید از سیگنالای من که داخل کانال تلگرام براتون به صورت رایگان میذارم استفاده کنید. ویدیوهاشو هم به صورت پلیلیست جداگونه دارم براتون میذارم و این جلسه رو من بار سوم دارم ضبط میکنم و به مشکل خورده بودیم، مجبور شدم از اول کلا بیام دوباره ضبط کنم براتون این جلسه رو و امیدوارم که مطالبتون به صورت کامل و کاربردی بهتون انتقال بدم تا بتونید بهترین نتیجه رو از استراتژی F25 بگیرید. خب همونجور که داخل تصویر میبینید اسلاید اولمون استراتژی شخصی F25. تو حالت کانال تریدینگ رنج شکست، تو هر سه حالت ما میتونیم از این استراتژی استفاده کنیم. فقط باید اون قوانین و مواردی که میگم اتفاق بیفته که داخل اسلایدهای بعدی بهتون توضیح میدم. در رابطه با تایم فریم، هر تایم فریمی که دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید و مختص به تایم فریم خاصی نیست. و این استراتژی رو ببینید نوشتم هم جهت روند. در 95% مواقع باید هم جهت بزنید. اصلا کلا هم جهت روند ترید کنید. برای خلاف جهت این استراتژی طراحی نشده، هرچند که خودم در بعضی از مواقع این کار رو انجام میدم ولی شما انجام ندید. فقط روی روند اصلی همراه روند باشید و خلاف جهت از این استراتژی استفاده نکنید. همونطور که میدونید من پای چارت نشینی ندارم دیگه و این استراتژی هم ساعت و زمان مشخص داره. زمان معامله رو نوشتم 1 ساعت اول یا آخر کندل های 4 ساعته. هر تایم فریمی دارید کار میکنید سعی کنید 1 ساعت اول یا آخر کندل های 4 ساعته رو حواستون به بازار باشه و اون موقع زمانیه که شما ممکنه بتونید معاملات با کیفیت تری بگیرید. هدف از این که زمان رو ما تعیین کردیم اینه که ما پای چارت نشینی نداشته باشیم و کیفیت معاملاتمون هم بتونیم ببریم بالاتر. خب این بحث ساعت بود، بحث زمان بود. ما 2 تا تقویم هم داریم، یه تقویم کلی داریم و یه تقویم هفتگی داریم. تقویم هفتگی شنبه ساعت 16 به بعد ما مجاز هستیم ترید کنیم و روز یک شنبه ساعت 20 به بعد. این 16 و 20 به تایم UTC پایین چارتتون اگر ببینید UTC مثبت و منفی و چیزای مختلفه. اون UTC که خالیه، هیچی نداره، پسفند پیشفند هیچی نداره، اونو انتخاب کنید و ساعت 16 به بعد شنبه میتونید ترید کنید، یعنی قبلش مجاز نیستید و یک شنبه ساعت 20 به بعد. و تقویم کلی رو وقتی بخوایم بررسی کنیم هر روز ما اجازه معامله داریم بجز ساعت 12 تا 16 UTC. هر روز بجز ساعت 12 تا 16 UTC ساعت ممنوع است. داخل لایف ترید و سیگنال های من هم میبینید این موضوع رو من تاکید میکنم که ساعت ممنوع بشه ترید نمی کنیم. این ساعت هم حالا اینکه چه چیزی پشتش هست و چجوری به دست اومده بماند شاید تو یک ویدیوی مجزا بعداً بهتون توضیح دادم، اما چیزی که هست ما هر روز میتونیم ترید کنیم. ساعت ممنوعمون 12 تا 16 UTC هر روز و شنبه یک شنبه که خیلی‌ها میگن ترید نکنید، ما ترید میکنیم، اما روز شنبه ساعت 16 به بعد ما ترید میکنیم و روز یک شنبه هم ساعت 20 به بعد ترید میکنیم و بقیه ساعتاش ما کاری به بازار نداریم. اما در رابطه با استاپ و تارگت و موارد دیگه، خب برای استاپ گذاری این استراتژی ما 2 حالت میتونیم استاپ گذاری داشته باشیم. اگر بخوایم کم ریسک معامله کنیم پشت یک فیبو استاپمون رو میذاریم و در حالت پر ریسک پشت 0618 استاپمون میذاریم. پس 2 حالت داریم. این بستگی به شخصیت، مهارت و شرایط بازار داره که از کدومش استفاده کنیم. بعد از استاپ، زمانی که ما استاپ میخوریم سناریومون تغییر میکنه. استثناء هم داریم اما در اکثر مواقع سناریو تغییر میکنه و زمانی که تارگت میخوریم زمانیه که وقت اصلاحه، بازار شروع میکنه اصلاح دادن.
پس باید بدونیم که زمانی که استاپ میخوریم با توجه به این استراتژی چه چیزی انتظارش رو داشته باشیم، چه اتفاقی میفته، و زمانی که تارگت میخوریم چه اتفاقی میفته. آیا میتونیم معامله کنیم، نمیتونیم. ابزاری هم که برای این استراتژی استفاده میکنیم فیبوناچی و MA 25. به خاطر همینم F25 Fش از فیبو اومده و 25ش هم از MA 25. این تنها ابزاری که ما برای این استراتژی استفاده میکنیم. ریوارد 2 رو هم انتظار داریم ازش. برای این استراتژی ما ریوارد 2 رو میخوایم. این ریت استراتژی F25 با ریوارد 2 تقریبا 70% و این استراتژی قابلیت اینو داره ما ریوارد 3 بگیریم، 5 هم بگیریم و قابلیت اینو داره وین ریتش رو 90% هم ببریم. اگر بخوایم وین ریت رو ببریم روی 90% میتونیم روی ریوارد 1 ببندیم. اگر وین ریت بیاد پایین، مثلا هولوش 50% 40%، ما ریوارد 3 4 و 5 هم میتونیم داشته باشیم. و این چیزی که براتون تنظیم کردم مطمئن ترین حالت ممکنه که وین ریت 70 رو تقریبا داشته باشیم و آر 2 رو هم بتونیم بگیریم و این سیف ترین چیزیه که من میتونم بهتون پیشنهاد کنم استفاده کنید، ولی اون حالت ها رو هم میتونیم داشته باشیم. اما در رابطه با نقطه ورودمون، نقطه ورود ما روی عدد 0.5 یا نیم فیبو ست میکنیم و تارگتمون رو بعد از اینکه نقطه ورود رو ست کردیم استاپمون هم ست کردیم که استاپمون رو گفتم بهتون پر ریسک و کم ریسک داریم کدوم حالت ها. بعدش تارگتمون رو از همونجا، یعنی اونا ست شدن، تارگتمون رو روی ریوارد 2 ست میکنیم. بعد از اینکه استاپ ست شد، مشخص شد نقطه ورود و استاپ کجاست، تارگتمون رو روی ریوارد 2 ست میکنیم، حالا هر جایی که بود. و بخش جذاب ریسک فری که اینجوری نیست من بهتون بگم حتما باید فلان جا ریسک فری کنیم، شرایط ها متفاوته، من هر جای ریسک فری نمی کنم. اما کلی بخوام بهتون بگم ریسک فری بعد از عبور از خط یا نقطه 0 فیبو میتونه منطقی باشه. یعنی من بخوام ریسک فری کنم، یکی از مواردی که واسه هم مهمه همینه، بعد از 0 فیبو وقتی رد کرد، اون موقع زمانیه که من میتونم به ریسک فری فکر کنم. و این موضوعی نیست که من حالا بخوام اینجا بهتون میگم حتما این کار رو انجام بدید، نه، ولی اگر بخوام ریسک فری کنم این موضوع برام اهمیت داره. خب تو اسلاید اول که دارید میبینین من شرایط کلی این استراتژی رو بهتون گفتم، تقویم زمانی، ساعت، نقطه ورود، استاپ، تارگت و تایم فریم و شرایط مختلفش رو بهتون گفتم که این استراتژی چجوری داره کار میکنه و چه انتظاری ازش داریم و باید چی کار کنیم. بریم سراغ اسلاید بعدی و بهتون بگم که مراحل ست کردن معامله با این استراتژی چیه و قدم به قدم با چجوری بریم جلو تا بتونیم این استراتژی رو درست پیاده کنیم. همونطور که داخل تصویرم دارید میبینید این استراتژی 11 تا مرحله داره. به ترتیب ما باید این کارا رو انجام بدیم. استراتژی F25 قدم اول ترسیم حمایت مقاومت‌های استاتیک و داینامیک ماست، همون سقف و کف‌های ماست که مشخص کنیم توی سقف هستیم یا توی کف هستیم. اون سقف و کف تاچ شده، نشده، هانت شده، نشده، نقدینگی‌ها جمع شده، نشده، چه اتفاقی افتاده. بعد از این حرکت باید روند رو تشخیص بدیم. مشخص کردن روند اصلی، از تایم فریم بزرگتر به تایم فریم کوچیکتر میایم و روند و چون این استراتژی باید هم جهت روند باشه، خلاف جهت قرار نیست ترید کنه. گزینه سوم و مرحله سوم فعال کردن مووینگ اوریج 25 MA 25. اگر نمیدونید MA چجوری باید فعال بشه، آموزشش رو داخل دوره مقدماتی گذاشتم. اگر هم که میدونید که فقط کافی MA 25 رو روی چارتتون بندازید و فعال کنید. و بعد از MA 25 پیدا کردن هانت که نوشتم نوایی مهم، دنبال شکست های فیک، حرکت های فیک، شادوهای بلند، همچین چیزایی هستیم، چون اینا به ما کمک میکنن بتونیم این استراتژی رو پیاده کنیم و یکی از سیگنال هایی که من میگیرم و اون لحظه میرم چارت رو چک میکنم. و گزینه پنجم که خیلی مهمه، مشخص کردن موج آخر، یعنی آخرین حرکتی که داشتیم، اون سقفی که داریم، اون کفی که داریم، اون حرکت آخره چیه؟
از کجا شروع شده، کجا تموم شده، با چه رفتاری، با چه کندلی. اینا برای ما اهمیت داره و یکی از بخشای خیلی مهمه. دونه دونه این مراحل مهمه، ولی این حرکت که بهتون گفتم موج آخر، این درست دیدنش خیلی مهمه. این مورد حالا داخل معاملات خودم متوجه میشید، داخل سیگنال ها که ویدیوشو هم براتون میذارم، الان 2 تا ویدیو هم آپلود شده، متوجه میشید این موج آخر کدومه دقیقا که ما میایم روش فیبو میندازیم و معاملمون رو ست میکنیم. و مورد ششم ترسیم فیبوه که آموزشش رو داخل دوره مقدماتی بهتون دادم و مثالش رو هم داخل اسلایدهای بعدی یه مورد بهتون نشون میدم که چجوری ما فیبومون رو ترسیم میکنیم. اما بعد از ترسیم فیبو یعنی مورد ششم، ما همپوشانی MA25 رو، مووینگ اوریجمون رو با نقطه نیم فیبو، یه وقتایی دقیقاً میفتن رو هم دیگه، یه وقتایی یه کوچولو فاصله دارن. اون فاصله کمه اشکال نداره، اما گپ نباید باشه، فاصله زیاد نباید باشه. و اگر فاصله زیاد باشه یکی از نشونهایی که هنوز اونجا مناسب ترید کردن نیست، نقطه ورودمون زیاد درست نیست یا اصلا ستاپمون شکل نگرفته، داریم یه جایی رو اشتباه میریم، یکی از نشونه هاشه. خب همپوشانی، مووینگ اوریج و فیبو رو داخل مورد هفتم دیدیم. حالا گزینه هشتم میایم نقطه ورودمون رو ست میکنیم دیگه. همپوشانی رو دیدیم، نقطه ورودمون رو روی فیبوی نیم ست میکنیم و مورد هشتم استاپمون رو پشت عدد 1 فیبو ست میکنیم. نیاز به فکر کردن دیگه نداره، اصل کار اون نقطه ورود است. نقطه ورود رو ست کردی، استاپتو میندازی پشت 1 فیبوناچی. همینقدر ساده، همینقدر چی بهش میگن این حرکت رو خیلی مکانیکی، خیلی مشخص استراتژیمون چجوری کار میکنه. این اصطلاح رو یادم رفت چی بهش میگن، وقتی اینقدر سیستماتیک پشت سر هم مشخص ما استراتژیمون چی و باید ست کنیم. حالا بماند، مهم اصل مطلب و داستانه که بگیرید منظورم چیه و داریم چی کار میکنیم. و مورد 9 استاپمون رو ست کردیم. حالا میایم تارگتمون رو، اون ابزار معامله هست داخل تریدینگ ویو، میندازیم استاپ و همه چیزو مشخص میکنیم. اونجا میایم تارگتمون رو روی تارگت 2 ست میکنیم، روی ریوارد 2 ست میکنیم. عذرخواهی میکنم، تارگت 2 نه، روی ریوارد 2 ست میکنیم. نقطه ورود ست شده، استاپ ست شده. آخرین مرحله میایم ریوارد 2 رو ست میکنیم برای تارگتمون. و گزینه آخرمون یعنی آخر سر، میایم بررسی ساعت و تقویم داریم طبق توضیحاتی که تو اسلاید قبلی بهتون دادم. شاید با خودتون بگید خب این مورد ما اول کار باید چک کنیم. بله، مثلا اینکه شنبه یا یک شنبه هستیم اول کار باید چک کنیم، یا اینکه داخل تایم ممنوع هستیم یا نه اول کار باید چک کنیم. اما اون موضوعی که بهتون گفتم داخل 1 ساعت آخر مثلا کندل 4 ساعته هستیم، اینو اون لحظه که داریم ست میکنیم اون موقع دوباره بررسی میکنیم ببینیم کجا هستیم. ممکنه ستاپ همه چیز اوکی باشه، ولی لازم باشه این ست کردن معامله 1 ساعت بیفته عقب، 2 ساعت بیفته عقب، 4 ساعت بیفته عقب. سناریو همونه ها، ولی از نظر زمانی هنوز وقتش نرسیده و یه وقتایی ما زود وارد میشیم، استاپمون تاچ میشه، همون سناریو اتفاق میفته، یعنی هانت میشیم. بازار میاد به قول معروف یه حالگیری میکنه و بعد میبینیم تارگتمون هم خورد. خب چرا این اتفاق میفته؟ این زمانه خیلی مهمه، زمان رو بهش اهمیت بدید. داخل استراتژی من این ساعتهای ممنوعی که بهتون گفتم و زمان خیلی اهمیت داره. یه نکته رو من فقط راجع به زمان ممنوع 12 تا 16 رو بهتون بگم. فعال شدن معاملمون بین 12 تا 16 غلطه. یه تایمیه، من نمیدونم بهش بگم مثل برزخه، مثل چی بهش بگم، اسمشو چی بذاریم، بهش میگم تایم ممنوعه. توی این 4 ساعت 12 تا 16 بازار بخواد تغییر روند بده میده، بخواد حرکت هیجانی و هانتی داشته باشه انجام میده، یه جورای تکلیف اینجا مشخص میشه و اگر اینجا ما وارد بشیم
خیلی ریسک کارمون رو میبره بالا و بهتره که این کار رو انجام ندیم و وارد نشیم و دلیلش اینه. اما اگر ما معاملمون رو ست کنیم، مثلا میگم بین 12 تا 16 ست کنیم و جوری باشه تایم فریم کاریمون و تحلیلمون که نقطه ورودمون بعد از ساعت مثلا 16 فعال بشه، بین 12 تا 16 فعال نشه. مثلا من ممکنه ساعت 11 بیام بهتون سیگنال بدم، بعد میگین رفت مثلا تو تایم ممنوعه. نه، ساعت فعال شدنش میفته بعد از 16 نسبت به تایم فریمی که بتونه. حالت استثنا هم داریم ولی اینجوریه داستانش. حواستون به این تایم ممنوعه باشه. خب اینجا اومدیم روی چارت، یه اسکرین شاتی از یه چارتی که من قبلا براتون آماده کردم و نقطه ورود و استاپ و تارگت رو مشخص کردم، محدوده رو مشخص کردم براتون. بهتون میگم از کجا به کجا فیبو رو ترسیم میکنیم و لایف ترین حالت این استراتژی رو میگم داخل تمرینات و سیگنال های من میتونید ببینید و الان دیگه توضیحاتش رو میدونید، چجوری فعال میشه، چجوری نقطه ورود میذاریم، چجوری استاپ میذاریم، شرایطش چیه و دونه به دونه سیگنال ها، حتی سیگنال های قدیمیمون رو چون تصویرش رو براتون گذاشتم دیگه، برید بررسی کنید یا برید رو چارت گذشته بازار ببینید، کاملا متوجه میشید که این استراتژی چجوری داره کار میکنه. اما از این به بعدم خود سیگنال های من ادامه داره و ویدیوهاش هم براتون میذارم دونه به دونه معاملات، تمرین این استراتژی. پس اصلا نگران نباشید که این یه دونه اسلاید رو شما دارید میبینید. خب بیایم روی چارت اینجا محدودمون رو ببینید. این کفیه که اینجا داریم و سقفی که بالا داریم. این دایره نارنجی رنگ که اینجا کشیدم جایی که این موج آخره بود بهتون گفتم داخل استراتژی. موج آخره از اینجا اتفاق افتاده و اینجا حرکت جوری بوده که نذاشته این کف رو دیگه تجربه کنه، قدرت خریدار رو داشته، روند رو به ما داده که آقا قدرت دست خریداره، باید وارد معامله خرید بشی و اینجا جاییه که برای من اون سیگناله اتفاق میفته که ستاپ F25 رو میتونی ست کنی. من میام از اینجا به این نقطه بالا فیبومو ترسیم میکنم. وقتی از اینجا به بالا ترسیم میکنم، اینجا رو ببین نوشتم فیبوی نیم. این خطی که اینجا افتاده که نقطه ورود من است فیبوی نیم. این خطی که اینجا میبینید خط نیم فیبوی منه که هم پوشانی داره با این دایره نارنجی رنگ که کشیدم. یه مووینگ اوریج هم اینجا داریم دیگه، مووینگ 25 دقیقاً افتاده روی مووینگ اوریج اون روی خط نیم فیبو. پس نقطه ورود من اینجاست. اینجا نقطه ورود من ست شد. استاپمو کجا میندازم؟ این کفی که اینجا داریم دایره پشت اون عدد یک فیبو که بهتون گفتم، اینم شد استاپم، شد پشتش. تارگتمو چی کار میکنم؟ حالا نقطه ورود ست شده، استاپ هم ست شده، تارگتمو روی ریوارد 2 ست میکنم. به همین سادگی، یعنی اصلا چیز پیچیده ای نداره. تنها داستان ما این دایره نارنجی رنگ اینجا شروع حرکته که این موج رو دیدیم، فیبومون رو از اینجا به این بالا ترسیم میکنیم، نقطه ورودش اینجا به دست میاد که روی نیم فیبو هست و نیم فیبوی ما با MA25 همپوشانی داره، دقیقا روی نقطه است و اون شرطی که ما برای ورود به معامله نیاز داشتیم اتفاق افتاده. داخل این مثال اتفاقی که افتاد خیلی دقیق ستاپ شکل گرفته، یعنی MA25 و نیم فیبو دقیقا رو هم دیگه است. یه وقتایی فاصله داره، فاصله های جزئی اتفاق خیلی عجیب غریبی رو رقم نمیزنه و مشکلی نداره، ولی فاصله مثلا میگم اگر اندازه همین نقطه ورود تا استاپمون باشه، فاصله مووینگ اوریجمون و نیم فیبو زیاده، حتی نصفش هم باشه باز هم زیاده و اون موقع باید هنوز صبر کنیم، اون موقع هنوز ستاپمون شکل نگرفته. و این مراحلی که بهتون گفتم 11 تا مرحله خیلی مهمه که همش رو چک کنید اتفاق افتاده باشه. حالا تو اینجا که ما داریم معامله میکنیم یادم نیست دقیقاً ساعت چند بوده، ولی اینجا رو اگر نگاه کنیم تقریبا مثلا ساعت 12 نزدیک به ساعت ممنوعه ماست، ولی فعال شدنش فاصله داره با نقطه ورودمون
اینکه کی فعال میشه نمیدونم و اینم متاسفانه میگم چون ویدیو بار چندم داره ضبط میشه یادم نیست دقیقا نتیجهش چی شد، ولی فکر میکنم تا ریوارد یکش رو رفته بود. اسلاید آخر اسلایدی که خیلی دوستش دارم و باعث میشه که شما سرمایه‌تون رو حفظ کنید. خیلی‌ها سود میکنن ولی نمیتونن حفظش کنن و از دست میدن، حتی تا لیکویدی پیش میرن، به خاطر اینه که نمیدونن چه زمانی ترید نکنن. ما میدونیم الان طبق استراتژیمون چه زمانی باید ترید کنیم، اما اینکه چه زمانی ترید نکنیم مهمتره. حتی اینجوری میتونم بهتون بگم. مورد اول ساعت‌های ممنوعی که بهتون گفتم، ساعت 12 تا 16 UTC. مورد دوم مووینگ اوریج 25 و نیم فیبو بهتون گفتم نزدیک نباشن، حالا هم پوشانی دقیقا رو هم دیگه اوکیه، یکم فاصله باشه مشکله، ولی این اتفاق اینجوری نباشه که فاصله زیادی باشه و گپ بیفته. این کار رو خراب میکنه و ما نمیتونیم نتیجه بگیریم. مورد سوم حرکت اسپایک داشته باشیم، حرکت پرقدرت داشته باشیم اما اصلاح نده و حرکت خیلی خیلی یعنی همینجور پشت سر هم به سمت بالا یا سمت پایین میاد، اصلاح نده. ما تا اصلاح نده کاری نمی کنیم، نمیتونیم وارد بشیم، پس اون اصلاح رو نیاز داریم. این هم دوباره یکی از مواردی که اگر حواسمون نباشه میتونه بهمون ضرر بزنه و اصلا ستاپمون شکل نمیگیره. مورد چهارم که فکر میکنم اولین چیزیه که باید حواسمون بهش باشه اینه که روند بازار رو ببینیم میتونیم تشخیص بدیم یا نه. یعنی این مورد خیلی واضحه، یه وقتایی شما نمیتونید لانگ و شورت بازار رو بفهمید. اگر لانگ و شورت رو نمیفهمید نمیتونید روند رو تشخیص بدید، ترید نکنید، به خودتون آسیب میزنید. و اینکه بیاید منطق واسه خودتون درست کنید بگی اینجا طبق فلان چیز مثلا سناریو شکل گرفته، نه، واقعا ببین روند بازار رو میتونی تشخیص بدی یا نه. مورد پنجم رو پیشنهاد میکنم، 100% نیست، و اینه که اگر حالت تریدینگ رنجی داریم و میخواین داخل تریدینگ رنج معامله بگیرین، اگر این تریدینگ رنج مربوط به تایم فریم زیر 1 ساعت است، پیشنهاد میکنم از این استراتژی استفاده نکنید. میشه استفاده کرد و وین ریتش میاد پایین تر، اما پیشنهاد میکنم که از این استراتژی استفاده نکنید، از چیز دیگه استفاده کنید. اما میشه استفاده کرد، شاید بیایید یه سری چیزا رو بهش اضافه کنید طبق تجربه خودتون یا استراتژی خودتون کاملتر بشه و بتونید ازش استفاده کنید. اما پیشنهاد شخصی منه که این کار انجام ندید. مورد ششم که میتونه یکم تعداد معاملاتتون رو بیاره پایینتر ولی کیفیت رو ببره بالاتر، اینه که قبل از تست شدن سقف و کف ها معامله نکنید. بذارید اگر نزدیک به سقف و کفی هستید اون سقف و کف تکلیفش مشخص بشه، ببینید اون سقف و کف شکسته میشه نمیشه چجوری داستانی، بذارید تست بشه، حداقل یک بار اون سقف و کف تست بشه و بعدش تلاش کنید برای ست کردن معاملتون و حالا اون پیدا کردن اون نقطه ورودی که میخواین. هرچند که این پیدا کردنی که میگم زمانی که اون چیزی که میخوایم اتفاق بیفته اصلا نیاز به پیدا کردن نیست، خیلی واضح رو چارتمون ما ستاپمون رو میبینیم و معاملمون رو ست میکنیم. مورد هفتم خیلی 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 مهمه، خیلی مهمه. ما وقتی میایم معاملمون رو ست کنیم، ستاپ F25 شکل گرفته، نقطه ورود رو ست کردیم، باید بیایم استاپ بذاریم. اگر میبینید استاپمون جای امنی نیست، خوب در نمیاد و اون استاپ منطقی به نظر نمیاد، کندلاش جالب نیستن، محدودش جالب نیست و درست اون چیزی که باید ست کنیم نمیشه ست کرد، نباید ترید کنیم. خیلی مهمه استاپمون کجا باشه و استاپمون هم داخل این استراتژی مشخص کجاست. پس اگر تو جایی که باید استاپمون رو قرار بدیم میبینیم منطقی در نمیاد، ریسک به ریواردش جالب نیست یا احتمال استاپ خوردنش زیاده، کندل هایی میبینید که اصلا محدوده تمیزی نیست، جالب نیست، خب اون معامله رو نمیگیریم.
ترید نمی کنیم. چرا؟ چون استاپ برای ما خیلی مهمه و نتونستیم نقطه استاپ خوبی رو ست کنیم. مورد هشتم هم که داخل توضیحات مورد 7 بهتون گفتم، یا ریوارد خوبی نداشته باشه، منطقی نداشته باشه، یعنی دیگه در بدترین حالت ممکن اون معامله رو ببینیم ریوارد یک رو واسمون داره دیگه، و به نظر من معامله زیر ریوارد یک ارزش معامله کردن نداره و ترید نکنیم بهتره. و مورد نهم حجم مناسب نبینیم، که این حجم مناسب رو من منظورم کندله، یعنی کندلا جوندار باشن، سایز خوبی داشته باشن، شکل خوبی داشته باشن و زبان بازار کندله. به نظر من کندل ها خیلی اهمیت دارن و اگر کندل های خوبی نمیبینیم دوباره اون نشونه ای که ما ترید نکنیم. یعنی اینکه خیلی وقتا من سیگنال نمیدم به خاطر اینکه کندل قشنگا رو نمیبینم. کندل ها خیلی بدن و ارزش ریسک ندارن، مجبور نیستیم ترید کنیم. و مورد آخر گزینه 10 نقدینگی قابل تشخیص نباشه. نتونیم تشخیص بدیم این موردو که نقدینگی کجاست، باید منتظر حرکت به سمت بالا باشیم، پایین باشیم، محدوده قرار شکسته بشه، محدوده قرار هانت بشه، اون جونی که باید داخل کندلا و بازار ببینیم و آیا بعد از دیدن مثلا این کف قراره ببینیم، آیا بعد از شکست قراره ببینیم، آیا همین جایی که هستیم نقطه مناسبیه و هر لحظه ممکنه اتفاق بیفته. این هم دوباره از اون مواردیه که برای ما اهمیت داره و میتونه دلیل ترید نکردن ما باشه که به ما کمک میکنه الکی ترید نکنیم، وارد بازار نشیم و جلوی ضرر رو بگیریم. اینم از استراتژی F25، استراتژی شخصی خودم که 90% سیگنالا با همین استراتژی بوده و از این به بعد کلا تصمیم دارم با همین استراتژی بهتون سیگنال بدم و خارج از این استراتژی نباشه، چون هدف من آموزشه و میخوام این استراتژی رو خوب یاد بگیرید و خیلی ساده است، خیلی واقعا قابل فهمه و امیدوارم که تونسته باشم خوب انتقال بدم، چون انتقال مطالب و آموزش مسئله خیلی مهمیه. ممکنه من خودم بتونم نتیجه خیلی خوبی از این استراتژی بگیرم اما نتونم خوب به شما انتقال بدم و تمام تلاشم کردم که ساده سازی کنم و به صورت تیتروار موردی همه رو بررسی کنیم، بهتون بگم که باید چی کار کنید، جزئیات رو بهتون گفتم و یه سری ریزه‌کاری داره، یه سری نکته داره که اینا داخل شرایط‌های مختلف و معاملات مشخص میشه و اینا رو من سعی میکنم داخل سیگنالا و ویدیوهایی که براتون میذارم توضیح بدم، چون واقعا این که من یه اسکرین شات اینجا به شما نشون بدم و توضیح بدم کارو جمع نمیکنه و باید به تعداد زیاد همراه من باشید، معاملات رو ببینید تا متوجه بشید دقیقاً داریم چی کار میکنیم. بازار همیشه یک شکل نیست، رفتارهای مختلف داره، رفتار خود BTC با آلت کوین ها متفاوته، اما استراتژی ما یه چیزه و در شرایط های مختلف ما یه سری رفتارها داریم، یه سری کارها انجام میدیم که اینا رو باید داخل لایو ببینید و حتما چنل رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهایی که براتون میذارم راجع به استراتژی F25 و معاملاتی که داریم رو بتونید ببینید و نکاتش رو یادداشت کنید و روز به روز تسلطتون روی این استراتژی بیشتر بشه. من انتظار ندارم الان این ویدیو رو دیدید فردا بتونید با استراتژی F25 دقیقاً مثل من کار کنید، هرچند که ساده است، ولی فهمیدین چی شده امروز توی این جلسه، فهمیدید چی شد و همراه من که ترید کنید، سیگنال ها رو ببینید، اصلا پول هم نذارید داخل سیگنال ها، فقط به دید آموزش ببینید، متوجه میشید که این استراتژی چجوری کار میکنه و چه دقتی داره و چه کیفیتی داره. امیدوارم که نهایت استفاده رو از دوره ایکس‌تری برده باشید. این آخرین دوره بود، دوره پیشرفته ما بود و نکات تکمیلی هر چیزی که برای ترید کردن، درآمد از ترید و تریدر شدن نیاز داشتید و من داخل چنل یوتیوب براتون گذاشتم. دوره مقدماتی رو گذاشتم، دوره EST که کاملا تکنیکالیه و 16 تا تکنیک به شما آموزش دادم برای نقطه ورود، استاپ و تارگت گذاری، و دوره ایکس تری که روی سود مستمر به درآمد رسیدن شما و
مدیریت سرمایه و در نهایت استراتژی شخصی خودم بود. کاملا آموزش‌ها رو براتون گذاشتم و چیزی کم ندارید. اگر واقعا میخواید نتیجه بگیرید و تریدر بشید، با این آموزش‌ها شما میتونید به نتیجه برسید. بقیهش بستگی به تلاش و تمرین خودتون داره و اینکه چقدر با این مطالب ارتباط گرفته باشید و همراه من باشید که تمرینات رو ببینید. من معامله هایی که میکنم رو صرفا دارم شیر میدم و براتون میذارم که شما 4 تا چیز از تجربیات من یاد بگیرید و پشت دست من بازی کنید. من تونستم این مسیر رو بیام، بالاخره تجربیاتی دارم و اینا رو به شما انتقال میدم و خودتون میدونید که این سیگنال ها چه فشار روانی رو من داره، چه استرسی میده، ولی من از سال 2021 دارم این کار رو انجام میدم. هم باعث پیشرفت خودم شد، هم اون فشارها باعث شد که چند لول باز داخل معامله گری برم بالاتر و خیلی خیلی تسلطم بیشتر شد و از اون طرفم انگیزه گرفتم که بیشتر تولید محتوا کنم واسه شما و به شما کمک کنم و اینا رفت و برگشتی. این اتفاقی که میفته لذت بخشه و من از این کاری که انجام دادم خیلی خوشحالم و امیدوارم که نتایج شما رو ببینم و بیشتر خوشحال بشم. میدونم که میتونید نتیجه بگیرید. کار با کیفیتیه، استراتژی خوبیه و دورهایی که براتون گذاشتم دورهای کاملیه. مرسی که همراه من بودید، دوره رو دیدید. حواستون به چنل یوتیوبمون باشه، اینستاگرام هم داشته باشید، کانال تلگرام هم که سیگنال ها رو براتون میذارم. هر ستا رو داشته باشید، با هم دیگه در ارتباط باشین و برنامه جدیدی که دارم براتون و آموزشایی که میذارم. البته دورهای آموزشیمون تموم شد دیگه، دوره‌ای نداریم، فقط لایو ترید و سیگنالایی که دیگه داخل لایو بازار میخوایم فقط معامله کنیم. و نکته بهتون بگم، معامله استاپ بشه، تارگت بخوره، ریسک فری بخوره، فعال نشه، هر کدوم اینا نکته داره و اینا رو با شما شیر میکنم تا متوجه بشید داره چه اتفاقی میفته و قطعاً به رشد شما و آموزش شما کمک میکنم. مرسی از حمایتاتون. لایک و کامنت فراموش نشه. حواستون به لایو تریدا و سیگنالا باشه.